و غرور سراسر وجودش رو بر میداره. اله العالمین اونو از درگاه خودش بیرون میکنه. هابیل و قابیل فرزندان پیغمبرن، اما حسادت در بین اینها که رواج پیدا میکند و ایجاد میشه، حاضر است که برادر خودش رو بکشه، صرف به خاطر اون اغراض نفسانی و هواهای نفسانی. بنابراین هیچ کس از این مسئله محفوظ نیست. در آیه دوم خداوند میفرماید اذ قالوا لیوسف و اخوه احب الی ابینا منا و نحن عصبه ان ابانا لفی ضلال مبین. برادران یوسف گفتند که قطعا یوسف و برادرش بنیامین پیش پدر خیلی محبوبتر از ماها هستند. آنقدر که بابا داره به اونها عشق میورزه و محبت میکنه و ما محبتی ندارد، در حالی که اگر بحث قوت و نیرو باشه و نحن عصبه، و هم قوت داریم، نیرومندیم، جوانیم. چون پدر ما به جوانی ما نگاه نمی کند، به قوت و توانایی ما، خرج و مخارجی که ما میاریم به خانه نگاه نمی کند و به این یوسف خردسال محبت می کند، ان ابانا لفی ضلال مبین. پدر ما مسیر رو اشتباه داره میره، به مسیر گمراهی داره میره، به مسیر نادرستی. حسادت به کمالات نمیگذاره انسان نگاه کند، نگاه نمیکنه چی ویژگی طرف مقابل دارد و حتی باعث میشه که به خاطر این حسادت القاب نادرستی رو انسان به یک، در کنار اینکه پدرش هست، به پیامبر خدا هم نسبت بده. پیام هایی که خداوند در این آیه قرار داده برای همه ما. اول اینکه حسادت بزرگ و کوچک نمیشناسد. وقتی که نیروی زشت و مذموم حسادت تو وجود یک نفر آمد، حتی به اون بچه خردسالش هم بغض و کینه داره و حسادت داره. احب یوسف احب الینا، یوسف از ما محبوبتر شده، یوسف از ما پیش پدر جایگاهش بالاتره، چرا ما عقب موندیم؟ تا جایی که پدر خودشون رو به القاب لفی ضلال مبین نسبت میده. و این یک درس دیگری که به ما داره بیان میکنه که اگر در بین فرزندان ما یه مقداری تبعیض قائل بشیم، ممکن است به حسادت فرزندان تبدیل شه. یعقوب پیغمبر یوسف رو بیشتر دوست داشت، حالا یا به خاطر کمالاتش، به خاطر ویژگی هایی که دارد، در کنار این که فرزند خردسالی است. این محبت یعقوب علیه السلام بود که وقتی فرزندان دیدن جایگاهی پیش پدر مانند یوسف ندارن، شعله های آتش از حسادت و بغض و کینه در دل اونها شعله ور شد. بنابراین گفتن چطور میشه یوسف در نزد پدر محبوبتر از ما باشد؟ بعضی از پدرها تو جامعه ما در بین فرزندان خودشون تبعیض قائلن، حتی تو ارث و میراث، حتی تو تقسیم اموال در زندگی. به پسر خودشون میده، به فلان پسر میده، به فلانی رو محروم میکنه، به دختران خودش نمیده. شعله های بغض و کینه رو در دل فرزندان خودشون ایجاد میکنن. این سبک زندگی اسلامی نیست که پدر یه حرفی رو بزنه، یه عملی رو در زندگی انجام بده که موجبات خشم و ناراحتی فرزندان خودش رو ایجاد کند که گمان ببرند در نزد پدر ارزش و جایگاهی ندارند. نکته دومی که خداوند از این آیه به ما میفهماند، زور و قدرت نمیتونه برای انسان محبوبیت بیاورد. برادران یوسف گفتن نحن عصبه، اگر به دنبال قوت و نیرو باشه ما از همه قوی تریم. چرا یوسف جایگاه بهتری دارد؟ یوسف محبوب تره در حالی که ما از همه قوی تریم، توانمندتریم. خداوند به ما میفهماند که زور و قدرت نمیتونه برای ما محبوبیت و مهر در دل دیگران ایجاد کند. در حدیث رسول معظم اسلام فرمودند اذا احب الله عبدا فنادى جبریل، زمانی که خدای ذوالجلال یه نفری رو دوست داشته باشد، به جبرائیل دستور میده که جبرائیل انی احب فلانا فاحبه، من فلانی رو دوست دارم، تو هم دوستش داشته باش.
جبرائیل به اهل آسمان اعلان میکند که خداوند فلانی رو دوست دارد، شما هم دوستش داشته باشید. باز به اهل زمین در دل تک تک انسان ها میاندازد که با فلانی محبت کنید. محبوبیت و عشق و بزرگی که در دل دیگران انسان جای پیدا کند با زور و قوت و توانمندی نیست. این قرآن ها رو بذار بالا. محبوبیت یه نیرویی است که اله العالمین موهبتی از طرف خود پروردگار هست، یه هدیه‌ای از طرف خود رب العالمین است. عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه یه فرد نحیف و لاغر روی شاخه درخت باد شاخه رو تکون میده، عبدالله ابن مسعود تکان میخورد. اصحاب پیامبر براش میخندن، میگن یا رسول الله نگاه کن این پاهاش چقدر لاغره، چقدر پای باریک داره، جسم نحیف و لاغری داره، دارن بهش میخندن. یه مقداری به این جسم و هیکلش خندهشون گرفت. نبی ما فرمودن شما به جسم لاغر و نحیف عبدالله بن مسعود نگاه نکنید، ایمانی که در وجود این فرد وجود دارد به پروردگار کعبه قسم از کوه احد سنگین تره در نزد الله. شما به نیرو تمامش این جسم انسان نیست. برادران یوسف گفتن نحن عصبه، ما قویم، ما از همه قوی تریم. چطور ممکنه پدر ما با دیگری محبت کند؟ بلال حبشی یه برده سیاهی بود که آزاد شد. قبل از ورود در اسلام جایگاهی نداره که کسی براش سلام کنه یا جواب سلامشو بده. حتی بزرگان قریش حاضر نبودن جام شراب رو از دست بلال بگیرن. یه برده بیاد برای ما شراب بریزه امکان نداره، ما قبولش نداریم. یه برده بیاد برای ما شراب تقسیم کنه ما قبولش نداریم. بزرگان قریش جام شراب رو از دست بلال نمی گرفتن، جایگاه اجتماعی ندارد. اما این بلال زمانی که در اسلام قدم میگذارد یه مرتبه پیامبر میگه بلال تو چه کردی که در بهشت صدای کفش تو رو من شنیدم. یه مرتبه سیدنا فاروق اعظم به بلال میفرماید انت سیدنا، تو سرور و آقای ما هستی. همون بلالی که از دست اون جام شراب رو نمی گرفتن. اسلام به انسان ارزش و محبوبیت میده. ارزش و محبوبیت به چهره و ظاهر و تیپ و قیافه نیست. گاهن دیدین بعضی از افراد هیچ ارتباط و سنخیت قومی با ما ندارن، شاید دوست و رفیق ما هم نباشن، حتی امکان داره یه مرتبه اونو در آغوش نگرفته باشیم، مصافحه‌ای نکرده باشیم، اما الله ذوالجلال محبت اون رو در دل ما انداخته. قلب اونو دوست داریم از ته قلب. اون محبتی هست که اله العالمین در دلها تقسیم کرده. اون با زور به دست نمیاد، اون با چابلوسی به دست نمیاد. اون محبت خاص پروردگار است که ویژه الهی است که به دلها داده. برادران یوسف گفتن یوسف محبوب تر است در حالی که ما قوی. اگر قرار پدر کسی رو خوب ببیند و در نزد پدر زیبا جلوه داده شود ماییم، چون نحن عصبه، ما یک تن واحدیم، نیرومندیم، هر جا پشتیبانیم. بنابراین خدای ذوالجلال در این آیه برای ما اینو معلوم کرد، اینو درس رو برای ما داد که ان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم ولكن ينظر الى قلوبكم و اعمالكم. خداوند به چهرهتون تیپ و قیافتون کاری نداره. دل، قلب تو برای کی دادی؟ زندگی تو برای کی داری اداره میکنی؟ این برای الله مهم هست. پیام دیگری که در این آیه خدای ذوالجلال داره به ما میفهماند، برادران یوسف گفتن چطور ممکنه یوسف فردی هست که هم سنش کمتر، هیچ کار و عمل کردی نداره، اما پیش پدر محبوبتره، پیش پدر جایگاه داره.
چطور ممکنه که یوسف از ما